بینندگان محترم، خب برای اینها خیلی راحته برای مراجع شیعه اینطوری که تجار کویت شبکه وصال، شبکه کلمه، اینها تجار کویت، تجار عربستان سعودی، دولت عربستان سعودی اداره میکنن. شبکه وصال مال تجار کویت، شبکه کلمه مال دولت عربستان. مثل این شبکه ده ها شبکه با زبانهای مختلف باشد از تشیع تبلیغ بکند با علم و با برهان واضح و روشن، زبان انگلیسی، زبان فرانسه، زبان اسپانیایی، زبان چینی، زبانهای مختلف باشد. برای اینها این امکانش موجوده، اما اینها اصلا در این فکر نیستن که کسی این کار را مدار بکنه او فاسق فاجره، او دشمن وحدت، او را بله شبکهش را نگاه نکنید او بده. آقای سیستانی دوستان عزیز که خیلی شما از او تقلید میکنید، میدانید که خمس او چقدر در سال؟ صدها میلیون دلار، صدها میلیون دلار، از میلیارد دلار بالاتر است.